دوستای عزیز و مهربونم. سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. حرف می‌زدن و دور می‌شدن و هر چی صدا دورتر می‌شد، بیشتر دلم می‌خواست شالی دختر من بود. بیشتر دوست داشتم حق اون زنی که دیوونه رو کف دستش بذارم و کاری کنم خسرو خان ولش کنه. یه نفس عمیق اعصاب خرابم و کمی آروم کرد و یادم انداخت که بهتره بدبختیای خودم فکر کنم تا دیگرون. یاد پاکتی که ماه سنم داده بود افتادم و اینکه باید زودتر تصمیم راجع به حشمت خان بیورسی دهنبین میگرفتم. حشمت خانی که هرگز فکر نمی‌کردم تا این اندازه ازش بدم بیاد. آهی کشیدم و تا اومدنش خودم رو کنار شالی مشغول کردم و از کلثوم خواستم تا مقداری آش برای غروب بار بذاره و شالی رو به امارت خودم بردم. حشمت خان که اومد خسته بود و کلافه. با دیدن شالی لبخند به لبش اومد و بغلش کرد. با هم دور سفره نشستیم و برخلاف روزای گذشته که همش اخم و تخم بود، اون روز هیچ کدوممون اخم نکردیم. که یهو شالی گفت: عمو، برای عروسی ایران دخت چی میپوشید؟ حشمت خان خندید. من مردم، باید کت شلوار بپوشم دیگه. تو چی میپوشی عمو جون؟ من یه پیرن بلند قرمز. میشه برای آشتی هم همونو بخری بدوزه؟ حشمت خان به من نگاه کرد و بعد به شالی گفت: چرا دوست داری آشتی مثل تو بپوشه؟ آخه عمو جون، آشتی از مامانم هم مهربون تره. حشمت خان مهربون نگاش کرد. شالی جان، میدونستی که آشتی تو رو بیشتر از همه توی این امارت دوست داره؟ پس شما چی عمو؟ کی شما رو دوست داره؟ شالی اینو گفت و گیج من نگاه کرد. دستشو لمس کردم و با لبخند گفتم: شالی جونم، تو این امارت هم تو هم عمو حشمتو با هم دوست دارم. خوبه؟ شالی خندید و با همون زبون بچگونش گفت: عالیه. آخه اون شب عمو حشمت میگفت که من خیلی تنها. یکی خوردم و به صورتش نگاه کردم که دیدم آروم دستش آورد جلوی دهن شالی و گفت: عمو جون، این حرفا رو جای دیگه نزنی ها. نه عمو، نمیزنم. اما آشتی منو از تنهایی در آورد، شما رو هم میتونه از تنهایی در بیاره. حشمت خان ساکت شد و دیسه پلو رو جلوتر آورد. شالی که فهمید فضای خونه تغییر کرده با ناراحتی گفت: بازم حرف بدی زدم عمو؟ نه عمو جون، غذا تو بخور، ببرمت گردش. عمو، میدونستی امروز با آشتی خیار و گوجه و کدو کاشتیم؟ حشمت خان نگاه متعجبی به هم انداخت. مگه آشتی کشاورزی بلده؟ بله عمو جون، یه زمین خیلی بزرگ داشتن که خودش تنهایی توش کار میکرده. شالی داشت چیزایی رو به حشمت خان میگفت که قرار نبود هیچ وقت بفهمه. دست پاچه لیوانو پر از دوغ کردم و جلوش گرفتم و گفتم: شالی جون، میخوای یکم دوغ بخوری؟ فکر کنم گلوت خوش شده. شالی اما بی توجه به دست پاچگی من و لیوان دوغ گفت: مگه نه آشلی؟ آره عزیزم، حالا غذا تو بخور، میخوام ببرمت پیش مادرت. میشه همینجا بمونم؟ لحن پر از خواهشش هم من و هم حشمت و سر جامو خوش کرد و برای اولین بار نگاهمون با هم تلاقی کرد و حشمت خان پرسید: برای چی عمو جون؟ شما منو دوست دارید؟ معلومه عمو جون، پدر و مادرم منو دوست ندارن. پس بمونم دیگه. قلبم مچاله شد از شنیدن حرفاشو، دستمو با حرص مشت کردم و دیگه نتونستم چیزی بخورم. حشمت خان بعد از نهار شالی رو برد و برگشت و روی صندلی جلوی من نشست و سرشو پایین انداخت. گفتم: شالی رو بردین؟ سرشو به علامت مثبت تکون داد و روی صندلی وا رفت. چشمشو به سقف دوخت و گفت: خسرو تمام عمرش قربانی وارثخواهی آقا بزرگ بود. گفتم: شما نبودید؟ تو میدونی من چند ساله بودم که وارد امارت شدم؟ نه، 15. اون موقع خسرو در 12 سالش بود. مادر بزرگش تازه مرده بود و آقا بزرگ میخواست مادرمو عقد کنه. قبل از اون کجا زندگی میکردید؟ یه خونه کوچیک تو همین روستای بی‌صاحب. حتما بعدش خیلی خوشحال بودید. چرا؟ از امارت خوشتون نمیومد؟ میدونی چرا آقا بزرگ ما رو توی خونه محقر نگه میداشت، در صورتی که میتونست حداقل یه خونه بزرگتر بهمون بده؟ متعجب از حرفاشو گیج و سردرگم گفتم: نه. واسه چی؟ واسه اینکه من تبدیل به یه آدم عقده‌ای و پر از کینه بشم. با اینکه از شنیدن حرفاش حسابی جا خورده بودم، اما خودم رو کنترل کردم و گفتم: شدید؟ اولش آره، ولی چند سال بعد که محسنم اومد اوضاع تغییر کرد. دلم میخواست یه سوالی بپرسم، اما نمیدونستم درسته یا غلط. ولی بالاخره بعد از چند لحظه مکث پرسیدم: عاشقش بودید؟
بی تفاوت گفت نه، من عاشق دختری بودم که اینجا کار میکرد، ولی شوهر داشت و حامله بود. خانم بزرگ تا فهمید محسنمو برام نشون کرد تا اون عشق آتشین از سرم بیفته. عشق آتشین؟ آره، دختری بود بلند بالا، با چشمایی کشیده و لبای کوچیک قرمز. پوست گندمگونی داشت و صورتش شکمکی بود. دست و پاهام از توصیف زنی که حشمت عاشقش بود میلرزید. دسته صندلی رو محکم توی دستم فشار دادم تا بتونم به خودم مسلط بشم که یهو برگشت و گفت خوبی؟ صورتم عرق کرده بود و تنم میلرزید. یعنی مادرم چقدر زیبا بود که توی همین عمارت تا الان فقط 2 نفر به عشقش اعتراف کرده بودن. اونم کی؟ حشمت خان و خسرو خان. ترسیدم و لباسم باز کردم و گفتم میگم محسنم خانومم از عشقتون با خبر بود. سرش رو تکون داد. کم و بیش. اون دختر که ناپدید شد همه چیز مسکوت مون. حشمت خان، شما با اون زن چیزی بینتون بود؟ یهو چشمشو به من دوخت. کمی سکوت کرد و من وحشت کردم. تنم یک سره شده بود عرق و من به خاطر منجلابی که خودم رو توش گرفتار کرده بودم از خودم بدم اومد. حشمت خان از سر جاش بلند شد. لیوان آبی از پارچ ریخت و کنارم اومد و من چشمام تار شد و سرم سیاهی رفت و دیگه نفهمیدم. چشممو که باز کردم خودم رو توی تخت خواب دیدم. حشمت خان کنارم خوابیده بود و همه جا تاریک بود. تو جام نشستم و بغض چنگ به حنجرم انداخته بود. خدایا، یعنی ازدواج من و حشمت خان حرام بود؟ به خاطر همین بود که محسنم شب 18 ناراحت بود و بعد آسوده خاطر شد. با خودم میگفتم نکنه حشمت خان به مادرم دست درازی کرده باشه. که اگه کرده باشه چی میشه؟ و دوباره چشمام داشت سیاه میشد که یهو حشمت خان بیدار شد. نباید کاری میکردم که مشکوک بشه. نباید میفهمید من کیم. اون شب دلش به حالم سوخته بود یا چی نمیدونم. اما دستشو پشتم کشید و گفت چت شده؟ گفتم حشمت خان، من دختر تاجر چوب نیستم. خب چه فرقی میکنه آقات کیه وقتی قرار نیست اینجا موندنی باشی؟ گفتم یعنی شما مشکلی ندارید که من کشاورز بودم؟ مشکلی ندارید که دستام پینه داره؟ نه، حتی اگه قرار بود زن واقعی من باشی بازم برام اهمیتی نداشت که از چه خانواده‌ای هستی. به خانم بزرگ چیزی نمیگید؟ از چی میترسی دختر؟ که روزگارم سیاه بشه. پدرم بیماره و برادرم علیل. قول میدم بعد از طلاق چنان گم و گور بشم که انگار هرگز وجود نداشتم. اینا رو گفتم و دیگه نتونستم بشینم. آروم سرم رو روی بالش گذاشتم و با ناراحتی ادامه دادم. یه روزی هیچ کس جرأت نداشت بهم بگه بالای چشمت ابرو. هیچ کس. اما حالا به چنان دریوزگی افتادم که برای نجات خانواده‌ام دارم التماس هر کسی رو میکنم. خودم رو اینجا گرفتار کردم که اونا اونجا خوش باشن. چیزی کم و کس نداشته باشن. بغض لعنتی صدامو دورگه کرد و حشمت خان نوچی از ناراحتی کشید. هرچی بیشتر میگذشت بیشتر به دلم بودن حشمت خان پی میبردم. اون اصلا آدمی که فکر میکردم و میگفتن نبود. آروم روی بالش خودش دراز کشید و درست روبروی من چشماشو به چشمای من انداخت و گفت امشب عجیب و غریب منو یاد گذشته میندازی با این چشمای کشیده و این صورت گرد. دل به دلش ندادم چون باید اول مطمئن میشدم چه رابطه‌ای بین اون و خسرو و مادرم بوده. در عوض بحث و تغییر دادم و گفتم حشمت خان، بله، گاهی شالی رو بیارم اینجا پیش ما بمونه اشکالی نداره؟ نه، اتفاقا منم خیلی دوستش دارم. یعنی با وجود اینکه 4 تا دختر دارید بازم از دخترها خوشتون میاد؟ چرا نیاد؟ دخترم نعمتیه واسه خودش. دلتون هیچ وقت پسر نخواست؟ دل خودم؟ نه، من عاشق وقتاییم که صدای خنده های دخترام تو این عمارت میپیچه. پس چقدر بد که با من اینجا زندونی شدید. اشکالی نداره، چند ماه دیگه تمومه. نمیخواید همین حرفایی که من زدید و به خانم بزرگ بزنید؟ که چی؟ که بگم دختر دوست دارم؟ بله، بگی تا اینقدر آزارتون ندن. بعد از طلاق دادن من حتما زن دیگه ای میگیرن. معلوم نیست که اون دخترم عین من بیچش داشت به این مال و ثروت قدم به خلوتتون بذاره. شاید حتی چیز خورتون کنه. چرا برای تو مهمه که بعد از تو چی به سر من میاد؟ آخه من راستش نیم زبون شدی. چیه؟ راستش من دلم میخواد شما قوی و با صلابت باشید، نه مثل گیل خانی که همه جا میگن خشن و درنده خوب بوده. یه مرد که از خواسته هاش کوتاه نیاد و از خانواده‌اش محافظت کنه. دیگه حرفی نزد و سکوتش به من فهمون که دلخورش کردم و نباید زیاده روی میکردم. مسائل شخصی حشمت خان به من ارتباطی نداشت و
نباید پامو از گلی من فراتر میذاشتم و نباید بیش از حد خودم قاطی کارش میکردم. چشماشو بست و منم پشت به حشمت خان تا خود صبح با یه دلهوره عجیب و غریب خوابیدم. صبح روز بعد حشمت خان دیگه هیچی نگفت. سر میز صبحونه براش چای ریختم و گفتم معذرت میخوام. سرشو با تعجب بالا کرد. برای چی؟ برای اینکه تو کاراتون فضولی کردم. تو قبل از عروسی میدونستی که من گیل خانه واقعی نیستم؟ نه. پس یعنی به خاطر خانواده‌ات قبول کردی با یه آدم وحشی ازدواج کنی؟ بله آقا. شاید دختر تاجر و سرمایه‌دار نباشی، ولی چیز خوبی رو یاد من انداختی. اینو گفت و برای اولین بار در تمام اون مدت به روی من لبخند زد. دوباره روم باز شد و سرمو پایین انداختم و گفتم حشمت خان. بله. هر وقتی که نیاز به هم صحبت داشتید من اینجا هستم. حرفای این عمارت کوچیک هرگز به بیرون درس نمی‌کنه. اینو گفتم و لبخند ملیحی به صورتش زدم که یهو نگاهش مهربون شد. دختر جون، لازمه بهت یادآوری کنم که دیوار موش داره و موشم گوش. و اشاره‌ای به در اتاق زد که باز بود و زینب بیرونش ایستاده بود. اشاره زدم تا قوری چای رو ببره. دستم رو روی سینم گذاشتم و گفتم منظورم به خودم بود. دور دهنش رو پاک کرد و از میز بلند شد و با یه خداحافظی کوتاه از عمارت خارج شد. منم پشت بندش رفتم توی باغچه و تا ظهر خودم رو مشغول اونجا کردم و بعد از اون پیغام رسید که فردا خواستگارای راندوخ میرسن. حوالی غروب بود که شالی با یه بسته اومد پیش من. گفتم این دیگه چیه شالی جونم؟ یه کادو از طرف من برای تو. واقعاً؟ حالا توش چی هست؟ بازش کن. جعبه رو باز کردم و در کمال تعجب یه سینی ریز کوچیک طلایی رنگ نظرمو به خودش جلب کرد. گفتم شالی جان، این طلا نیست که. هست؟ از وسیله‌های مامانت بر نداشتی که؟ نه به خدا. خودم به پدرم گفتم تا یه کادو برای تو بخره. با تعجب گفتم پدرت خریده؟ رقیه آورد. مشغول شدم ولی به بچه چیزی نگفتم. گردنبند و گوشه‌ای گذاشتم و خودمو با شالی مشغول کردم. شب حشمت خان اومد و با هم شام خوردیم و شالی برای خوابیدنم شب و پیش مامون. با خودم فکر کردم صادقانه ترین کار ممکن اینه که خودم ببرم و گردنبند رو به حشمت خان نشون بدم. اما همین که گردنبند رو بهش نشون دادم به سمتم خیز برداشت که اینو از کجا آوردی؟ دست شالی بود. آورد گفت رقیه داده بهش که به من کادو بده. دوباره نشست سر جاش و گفت گردنبند این راندوخته. برای عروسیش سفارش داده بود واسش بسازن. نشستم روی صندلی روبروی حشمت خان و گفتم نمیفهمم آثار من برای دیگرون چه سودی داره که اینجوری سعی میکنن منو بکوبن. نمیدونم. شاید از خوشخدمتیش به صنم خواسته بیاره که تو رو خراب کنه. گفتم وقتی صنم خانم به من گفت بیا و حبوم شو، رقیه اونجا بود. از چیز ماجرا خبر داره. پس چرا باید این کارو بکنه؟ به فکر فرو رفت و زیر لب گفت پس یعنی؟ گفتم حشمت خان، هیچ کسی جز ما صنم خانم و دخترها به گردنبند این راندوخ دسترسی نداره. اینو براش ببرید و بگید آشلی پیدا کرد و داد. چی بگم؟ هر کسی بوده دفعه بعدی با کینه بزرگتری بهت حمله میکنه. مستحصل گفتم پس چاره چیه؟ اینو فردا شب بنداز گردنت. بعدش چی؟ اگه بهم تهمت زدن چی؟ تو بنداز و بقیه‌اش کار نداشته باش. هنوز کمی تردید داشتم. حشمت خان تا حالا نشون نداده بود که کوچکترین نگرانی برای من داره و من میترسیدم پشتمو خالی کنه. واسه همین به شوخی گفتم حشمت خان، اگه یهو اتفاقی افتاد گفته باشم من ترمز ندارم. یه وقتی یه چیزی میگم مراسم به هم میخوره ها. از جا بلند شد و به سمت اتاق خواب رفت. یه بالش اضافه بیار، ستایی روی تخت بخوابیم. قاطعیتش نگرانیمو برطرف کرد. وقتی وارد اتاق شدم حشمت خان شالی رو وسط گذاشته بود و خودشم کنارش دراز کشیده بود. آروم کنار شالی دراز کشیدم و موهاشو نوازش کردم و زمزمه کردم کاش شالی دختر من بود. صدامو شنید و به چشمام نگاه کرد. دلت میخواد بچه داشته باشی؟ خجالت زده از حرفی که زده بودم گفتم نه، شالی رو خیلی دوست دارم. تو خیلی دختر خوبی هستی آشلی. چطور؟ همینجوری. شبت بخیر. خوابید و خبر نداشت که من تو چه برزخی به سر میبرم. از حشمت خانی که بعد از دیروز دیگه به چشمم بی‌عرضه و بی‌غیرت نمیومد. برعکس مهربون بود و خوشقلب و منی که نمیدونم چرا دلم میخواست با یه حرکت تمام مشکلاتشو حل کنم. نوچی کردم و زیر لب فحشی به خودم دادم. خودت کم مشکل داری که برای دیگران دلسوزی میکنی دختر؟
برای کی؟ با صدای حشمت خان و این حرفی که زد یکی خوردم و با خجالت لب باز کردم. شما نخوابیده بودید؟ خواب شده جنو، من بسم الله. چرا آقا؟ نمیدونم. فقط میدونم به تو مربوطه. به چیه من؟ بعد از من چه جوری میخوای زندگی کنی؟ آهی کشیدم و گفتم زیر این آسمون خدا یه جا واسه منم پیدا میشه. نمیشه؟ با مهر طلاق روی پیشونیت؟ مهم نیست آقا. خانوادت قدر تو میدونن. پدرم خبر نداره. مگه میشه؟ بهش نگفتن چون قلبش ناراحته. چرا؟ چون نمیدونم چرا یهو رقیق القلب شده بودم و نمیخواستم به حشمت خان بگم پدرم به خاطر وحشیگریاش نباید بدون من زنش شدم. انگار نمیخواستم دلش بشکنه و به چشمم این حشمت خان، اون حشمت خان دوران جوانی پدرم نبود. تو افکارم غرق بودم که گفت چون چی؟ اصلا پدره تو همین روستا زندگی میکرد مگه نه؟ گفتم چطور؟ به خاطر اسم و رسم من نمیخوای بدونه؟ سرمو انداختم پایین و گفتم آخه دخترایی که اینجا می اومدن یا به طرز عجیبی مفقود می شدن یا با بدنامی از اینجا می رفتن بیرون. واسه همین به پدرم حق میدم. این همه علاقه تو به پدر و برادرات منو شگفت زده میکنه. گفتم خواهر و برادرم. گفت آهان یادم نبود یه خواهرم داری که تو مراسم اومده بود. گفتم نه من 3 خواهر دارم. جدن؟ بله. راستش برای یکی از اونا که قبلا تو مراسم خواستگاریمون اگه خاطرتون باشه و دیده باشیدش میخواستم ازتون کمک بخوام. چه کمکی؟ قابله‌ای هست یه گاهی به اینجا سر میزنه. دلم میخواد خواهرمو ببینه. 3 ساله که بچهش نشده. شوهرش سالمه؟ متعجب نگاش کردم. یعنی چی؟ میلش به زن میکشه؟ سرخ شدم و خجالت زده یاد مشکلی افتادم که خسروخان از حشمت خان گفته بود. واسه همین گفتم فکر کنم روشن زن آقام از طبیب توی مریض خونه پرسیده گفتن هر دو سالمن. خیلی خوب. فردا میگم قابله بیاد اینجا. بگو خواهرتم بیاد. با هیجان گفتم ممنونم. خیلی لطف میکنید. فردای اون روز صبح اول وقت بود که مشاطه اومد و صورت همه رو بند انداخت. حتی دستی به سر و صورت منم کشید. لباسای قشنگم رو پوشیدم و گردن بندی که شالی آورده بود با ترس و لرز انداختم و با خودم گفتم اگه پشتم رو خالی کرد خودم مگه چلاقم؟ پدر همشونو در میارم. برای صدیقه هم همون صبح پیغام دادم که اسب بیاد به دیدنم. اسکش و صدیقه سر و کلش پیدا شد و به محض دیدنم گفت وای آشلی چقدر ناز شدی آبجی، مثل ماه میمونی به خدا. با هیجان گفتم راست میگی؟ آخه امشب بله برون دختر حشمت خانه. نگاهش رفت به سمت گردنم و گفت چقدر این گردنبند قشنگه. دستی بهش کشیدم. قابل تو نداره خواهر. فدات بشم عزیزم. برازنده خودته. زینب رو صدا کردم تا برامون شربت بیاره و نشستیم توی سالن. بعد از رفتن زینب صدیقه گفت میگم آشلی این زینب دختر کوکب خانم نبود؟ چرا بود؟ ای وای چقدر نازه. حکمت خدا رو ببین. گفتم چی شده؟ مگه مرض لاعلاج گرفته؟ نه دیروز پیغام دادن که دخترتون رو برای از ما بهترون نشون کردن. میخوام ببرن تهران. گفتم یا امام غریب تهران؟ آره گفتن یه روز میاد خداحافظی و بعد دیگه باید دورش رو خط بکشید. یکی زدم روی پام و با تعجب به جای خالی زینب نگاه کردم. صدیقه شربتش رو سر کشید و گفت حالا چی شد صدام زدی آبجی؟ کارم داشتی؟ آره امروز قابله اومده امارت. صورت کوچیکش به شادی باز شد و خندید و گفت وای خدا رو شکر. آبستن شدی؟ نه بابا دلت خوش آبجی. قابله رو برای تو آوردم اینجا. چشماش گرد شد و گفت من؟ آره صدیقه بذار ببینتت شاید داروی چیزی بده بهت. حرفم تموم نشده دیدم بغضی شده و چشمش بهش نشسته. اشکشو با گوشه چارخطش پاک کرد و گفت واقعا برای من آوردی؟ معلومه تو خواهر منی. جیگرم میسوزه وقتی میبینم اینجوری داری مثل شمع آب میشی. راسته چند وقت پیش یه دختری رو برای شوهرم نشون کردم. عصبانی گفتم تو غلط کردی. آخه ساکت باش صدیقه. بعدم میاد این طور زود جا میزنی یا مگه بهت نگفته بودم یکم صبر کن. اصلا شاید این قابله اومد و گفت اشکال از شوهرته. لبشو به دندون گرفت و گفت وا مگه مردم مشکل دار میشه؟
چه میدونم، لابد میشه دیگه. باشه آبجی، حالا عصبانی نشو، دستت هم درد نکنه. از اینکه صدیقه به حرفم گوش نکرده بود و رفته بود دختری رو زیر نظر گرفته بود واسه شوهرش، حسابی عصبانی بودم. واسه همین پا شدم رفتم بیرون و قابله رو صدا زدم و خودم هم تو حیاط نشستم و به جنب و جوش کارگرا نگاه کردم تا صدیقه راحت باشه و با خودم فکر می‌کردم کاش شرایطم جور دیگه‌ای بود. کاش موندنی بودم و شوهری که شبا این دوتا غریبه کنار هم می‌خوابیدیم واقعاً مرد زندگیم بود. هوای بهاری و نم نم بارون حسابی احساسیم کرده بود. مهمونای ما صنمم چند ساعتی بود که رسیده بودن و حشمت خانم رفته بود اونجا. صدای خنده و شوخیاشون تا این سر حیاط می اومد. حشمت خان راست میگفت. خونه‌ای که دختر توش باشه صداش تا عرش میره. رومو به سمت عمارت خسروخان کردم که بیروح و سوت و کور بود. کمی گذشت تا ربابه از در بیرون بیاد. با اون قیافه آرابی را کردش تکونی به خودش داد و به سمت عمارت محسنم رفت. حتی به اندازه سلام کردنم کنار من توقف نکرد و من بیخیال پوزخندی به خودش و افکار بچگانش زدم و گفتم این همه غرور بی‌صحاب از کجا میاری زن؟ خسروخان نباشه باید بری غاز بچرونی با اون هیکلت. بعدشم به خودم تشر زدم و گفتم استغفرالله، چه دهنچاک شدم من و پوفی کشیدم و رفتم داخل عمارت. قابل کارش تموم شده بود و داشت میرفت که گفتم خب امیدی هست؟ بله، داروها رو مصرف کنن 6 ماه بعد جواب میگیره، شک نکنید. قابل رفت و من با شادی کنار صدیقه نشستم. 2 پاکت دارو کنارش بود. گفتم اینا رو باید بخوری؟ آره، یکی رو من، یکی رو شوهرم. خب صدیقه خانم، دیدی که ایراد از شوهرت هم میتونه باشه؟ آره آشلی، راست میگی. اگه آبستن شدم قول میدم یه علنگو بهت بدم. نمیخواد بابا، هی علنگوهاشو به رخ من میکشه. بذار واسه این فسقلی خاله. صدیقه در حالی که لباسشو مرتب میکرد زیر لب گفت ای خدا، این بار به تو توکل میکنم. دستمو گذاشتم روی دستش و گفتم خیلی خوب، پاشو برو اینا رو هم با خودت ببر کسی نبینه. صدیقه رفت و منم درا رو بستم تا به عمارت محسنم برم. همه تو شاهنشین جمع بودن و با ورودم ساکت شدن. با لبخند سلام علیک کردم و یه کناری واسه خودم رو صندلی نشستم. حشمت خان کنار پدر داماد نشسته بود و با لبخند نگاه میکرد. چشمای محسنم روی گردن بندم بود و چشمای ایراندخت روی صورتم. خودم رو نباختم و بی دلیل دلخوش مردی شدم که بی خیال اونجا نشسته بود و داشت صحبت میکرد. میوه و شیرینی تعارف کردن و صحبت‌های اولیه درباره عقد و عروسی شروع شد. تا شام خورده بشه قرار عقد برای آخر هفته گذاشته شد و عروسی هم گذاشتم برای زمانی که دروی محصولات کشاورزی تموم شده، یعنی اواسط تابستون. بعد از شامم خانواده داماد به اقامتگاه خودشون تو عمارت خسروخان رفتن و فقط خود اعضای خانواده موندن. خانم بزرگ به من اشاره زد و گفت قابله چی کارت داشت؟ منی که اصلا فکرشو نمی کردم خانم بزرگ برای همچین چیزی بازخواستم کنه یهو دست باچه شدم و خواستم جوابی بدم که حشمت خان به حرف اومد. من فرستادم پیش. برای چی؟ مگه اثری از آبستنی داشت؟ محسنم و دخترها چشماشونو به ما دوخته بودن و آقا بزرگ منتظر جواب من توپید بهم که دختر با تو بود، جواب بده دیگه. سرمو انداختم زیر. والا من، یعنی راستش من. حشمت خان با خیال راحت پا روی پا انداخت و گازی به خیارش زد و گفت نه، من خودم خواستم قابله بیاد. همینجوری. خانم بزرگ کفری نگاش کرد. مگه همینجوری هم میشه؟ محسنم به ایراندخت اشاره کرد. دست خواهراتو بگیر برید تو اتاق استراحت کنید. از فردا 1000 تا کار داریم. دخترها که رفتن محسنم معترض شد. خانم بزرگ، اینجا دختر عزب و جوون هست. چرا رعایت نمی کنید؟ دختر عزب وقتی مادرش سالی یکی زاییده یعنی هنوز نمیدونه چه خبره. اون وقت با حرفای من چشم و گوشش باز میشه. خانم بزرگ، محسنم کلافه بود و شاکی و خواست ادامه بده که ایراندخت از در اومد داخل. چیزی شده مادر؟ نه مادر، من فکر میکنم گردن بندم رو پیدا کردم. خانم بزرگ کلافه نگاش کرد. همونی که ما رو کشتی تا سفارش دادی برات بسازن؟ بله خانم بزرگ. آقا بزرگ نگاش کرد. خب. ایراندخت انگشت اشاره‌شو به سمت من گرفت. گردن آشلیه. دستم بی اختیار به سمت گردنبند رفت و قلبم توی سینه مثل چی شروع به کوبیدن کرد. یهو جمع ساکت شد. محسنم با خونسردی چشمشو تنگ کرد و گفت
من میگم این گردنبند آشناست. پس بگو. آشلی خانم، حرفی داری بزنی؟ چشمم به حشمت خان بود که ساکت بود و نگاه میکرد. دیدم حرفی نمیزنه، ناامید لب از هم باز کردم. اینو برا من هدیه آوردن. ایران دو پوزخندی زد. کی؟ لابد اجنه. محسنم گفت چطور وقتی گردنبند ایران دو گم شده بعد یکی به تو کادو داده از این؟ محسن هم با غیظ شدیدی جملاتش رو ادا میکرد و من میدونستم از عمد میخواد به من ضربه بزنه. واسه همین گردنبند رو از گردنم باز کردم و روی میز جلو روم گذاشتم. دیگه نمیخوامش. مال شما باشه. خانم بزرگ که تا اون لحظه هاج و واج ماها رو نگاه میکرد گفت اینجا چه خبره؟ گردنبند ایران دوخت دست آشتی چی کار میکنه؟ آقا بزرگ تابی به سیبیلش داد. چشم ما روشن. اینقدر از دست حشمت خان کلافه بودم که گفتم من حوصله جر و بحث ندارم. شما رو به خیر و ما رو به سلامت. و خواستم برم بیرون که محسنم شوهرش رو مخاطب قرار داد. حشمت خان، شما چیزی نمیگید؟ ایران دختم به حالت معترض گفت پدر، شما که یادتونه من چقدر واسه این گردنبند گشتم. هیچ جا نبود. آخر سرم سفارش دادم واسم بسازن. یادتون رفته؟ حشمت خان اما بی خیال گفت نه، یادمه. محسنم هرسی تر از قبل نالید. خب، هیچی بهش نمیگید؟ حشمت خان دست کرد توی جیبش و این همون گردنبند رو از جیبش بیرون کشید. حالا نوبت من بود که با دهن باز به حشمت خان نگاه کنم. محسنم که چشماش از حدقه بیرون زده بود گفت این چیه؟ 2 تا از گردنبند ساختی؟ بله، یکیشو برای آشتی هدیه خریدم. یکیشم کف سالن پیدا کردم. منتظر بودم ایران دو خودش بگی تا بهش بدم. دختر، بیشتر حواستو به وسیله هات جمع کن. ایران دو که رو دست خورده بود گردنبندو گرفت و نگاش کرد. با بغض و پدرش رو کرد و گفت ولی من مطمئنم روی میزم بود. کار این آشلیه. اصلا چرا باید چشمش دنبال گردنبند من باشه؟ حشمت خان لبخند به لب گونه دخترش رو بوسید و گفت عزیز دلم، برو بخواب. خسته ای، حتما یادت رفته. وای که جلز و بلز محسنم و ایران دخت دلمو خنک میکرد و کار حشمت خان حالمو خوش کرده بود. این که بالاخره پشتم در اومده بود و با نقشه دست زن و دختر شروع کرده بود یه حال اساسی به جیگرم داد. گردنبند خودم رو برداشتم و به گردنم انداختم و از در عمارت بیرون زدم. پام به حیاط نرسیده حشمت خان به من رسید. دستمو گرفت و گفت با هم بریم. کجا؟ میخوام سبزیجاتی کاشتی رو نشونم بدی. واقعا براتون جالبه؟ معلومه. ناسلامتی، منم بچه روستام. معلوم بود کیفش حسابی کوکه و منم نخواستم بزنم تو پرش. واسه همین بردمش بالا سر خیار گوجه هایی که تازه جوونه زده بودن. نور مهتاب همه چیز رو روشن کرده بود و حشمت خان با خنده به باغچه کوچیک هم نگاه میکرد. چقدر کوچیکه؟ ببخشید دیگه. نتونستم 1 هکتار زمین برای شما کشت کنم. نه، منظورم اینه که چرا نخواستی بزرگتر بگیری کشت کنی؟ والا چی بگم؟ همینجا هم به تیرژ قباشون بر میخوره که ما پاهامون گلی بشه. واسه همینه که گفتم مثل این که بیکار نباشم اینجا یه چیزی بکارم. در اومد به منم میدی؟ گفتم معلومه آقا، چرا ندم؟ دستمو کشید و به سمت در پشتی بود. از در خارج شدیم و به سمت رودخونه حرکت کردیم. با تعجب گفتم کجا میری؟ میخوام تفریح مورد علاقه خودم رو نشونت بدم. چیه؟ بالای پلیس داد و گفت بفرما. ماهیگیری؟ نه وایسا. دکمه پیراهنش رو باز کرد و بی هوا بیرون کشید. نور مهتاب به عضلات بدنش خورد و من زیر چشمی ماتش شدم. پیراهنش رو به سمتم گرفت و گفت فکر نمی کنی که پیر شدم؟ میکنی؟ گفتم چرا پیر؟ شما خیلی هم جوونید. پس اینجا رو نگاه کن. رفت لبه پلیس داد و دستشو برد بالا و یهو شیرجه زد وسط آبی که میخوروشید و محکم به سنگا میخورد. این کار نمی کنم که کمی نگرانش شدم. رودخونه اون فصل از سال وحشی بود و من نمیدونستم اگه اتفاقی بیفته جواب خانم بزرگو چی باید بدم. کمی گذشت تا از کناره ها آدمی رو دیدم که بالا اومده. نفسی بیرون دادم و اسمشو صدا زدم. دستشو برام بالا برد و من خودمو بهش رسوندم. با لذت نگام کرد و گفت خیلی وقت بود نرفته بودم. تو منو یاد جوونیام میندازی. گفتم مگه چند سالتونه که میگید جوونیام؟ همین که 40 ساله شدم و پدرزن شدم یعنی پیرم دیگه. بی جواب پیراهنشو به سمتش گرفتم. بپوشید نچایید. از آب بیرون اومد و لباسشو پوشید. با دستمو گرفت و دوباره راه افتادیم. چرا اینقدر اون شب از کارش خوشم میومد خودمم نمیدونستم. تو راه به ماه نگاه کردیم.
اون از سالهای گذشته که بیشتر میرفت شنا گفت و من از کشاورزی و اینجوری بالاخره بعد از مدت‌ها بینمون یه راهی برای ارتباط پیدا شد. راهی که همش رو مدیون شالی بودیم. برای من همین که اقامتم توی اون خونه قابل تحمل تر بشه کافی بود و برای اون راستش نمیدونم اون چی از ارتباط با من میخواست. شاید یه دوست یا شایدم یه هم صحبت. اما هرچی که بود اون شب هر دو خوشحال بودیم و همین کافی بود. به عمارت که رسیدیم شلواری رو از تو اتاق آوردم و دادم بهش. لباسش رو عوض کرد و لباسه کثیفش رو توی تشت انداخت. گردنبندم و از گردنم باز کردم و بهش دادم. چرا هدیه رو پس میدی؟ نمیدونم چجوری دوتا از این تو اون خونه بود. ولی مطمئنم این برای من نبود. خندید و مشت دستم و بست. برای ما صنم خریده بودم. پس دیگه اصلا نمیخوامش. چرا؟ زنی که خودش منو برای شوهرش نشون کرد و بعد از عروسی دنبال کوبوندن منه، چرا باید وسیله هاشو قبول کنم؟ اینو خریده بودم که بهش کادو بدم. ولی وقتی رو گردن تو دیدم فهمیدم بیشتر براسنده توئه. با این حرفش یه حالی شدم و گفتم اما آخه نداره. بنداز همیشه گردنت باشه. دیدم راه ندارم و انگاری واقعا حشمت خان از یه سیب زمینی بی غیرت داره تبدیل به یه مرد حامی میشه. خوشم اومد و خواستم هدیه‌اش رو قبول کنم. واسه همین گفتم پس بندازید به گردنم. این اشوای خرکی رو از کجا یاد گرفته بودم الله اعلم. انگار غریزم داشت منو به حشمت خان نزدیکتر میکرد. وقتی پشتم ایستاد و موهامو کنار زد و خواست گردنبند و گردنم بندازه، یه حالی شدم و پوست تنم دوندون شد و برای لحظه ای حس کردم لباشو به گردنم نزدیک کرد و ناخودآگاه چشمام بسته شد. خوشم می اومد از کاراش و نمیدونستم با رازی که بین اون و خسرو خان مادرم بود اون ازدواج چه شکلی میشد. تو افکارم غرق بودم که یهو سرشو کشید عقب و گفت بخوابی و صاف رفت روی تخت دراز کشید. انگار نه انگار چند دقیقه قبل داشت دل میداد و قلب تحویل میگرفت. ساعدم و روی صورتم گذاشتم و سعی کردم بخوابم. روزهای بعد عمارت در تدارک عقد بود و درست روز بعد از عقد به جای زینب رقیه مسئول نوشیدنی عمارت من شد. صبح که قوری به دست دیدمش اشتهام حسابی کور شد و با ترشرویی گفتم زینب کو؟ رفت. کجا؟ بی خبرم. یاد چشمای مظلومش افتادم و دلم براش ریش شد. خدایا اون دختر الان کجا بود؟ نمیتونستم بی تفاوت باشم. واسه همین رقیه رو فرستادم بره و رفتم بالا پیش حشمت خان و آروم گفتم آقا بیدارید؟ بیدارم. آقا زینب نیست. مگه گلدونه که میگی نیست؟ از دیشب رفته. شاید رفته به خانواده‌اش سر بزنه. نه آقا، صدیق خواهرم میگفت با خانواده‌اش خداحافظی کرده. حشمت خان سر جاش نشست و نگام کرد. یعنی آقا هر کی زینب رد کرده بره پیش از ما بهترون خود گیله خانه. سرشو خاروند و اومد از تخت بیاد پایین که باهاش بیجون شد و زمین خورد. ترسیدم و فریاد کشیدم و سری خودم بهش رسوندم. پاهاشو به دستم مالوندم ولی بهتر نشد و حتی با کمک منم نتونست بلند شه. آشلی. بله آقا. مریضیم برگشت. یاد پاکت محسنم افتادم. من که حتی درشم باز نکرده بودم. چجوری آخه ممکن بود؟ نکنه واقعا دارو بود و مشرز حالیش نشده بود. صدای ناراحت حشمت خان حال منم گرفته بود. 2 نفر اومدن بالا و از صدای داد من خانم بزرگم اومده بود. حشمت خانو که اونجوری دیدن کمک کردن روی تخت دراز بکشه. رنگ از رخ خانم بزرگ رفته بود و من درمونده لبه تخت نشستم. یهو اینجوری شد. میخواستن از تخت پایین بیان که پاشون گرفت. 1 نفر رو میفرستم بره رشت. آشلی خودتو آماده کن. شاید لازم باشه همراهش بری. بله خانم بزرگ. چشم. همه رفتن و ما تنها شدیم. آروم کنارش جا گرفتم. آقا من فکر میکنم شما رو چیز خور کردن. نگاه پر از سوالش به من فهمون که باید حرفمو ادامه بدم. واسه همین گفتم ممکنه تو غذاتون چیزی ریخته باشن. کی ریخته؟ خسرو. چرا یه روزی که زینب غیب شده شما باید مریض بشید؟ یعنی کار اون بوده؟ نمیدونم ولی باید پیداش کنم. اون هر شب قبل از خواب برای شما شیر می آورد. برو پیش خسرو. مطمئنید؟ آره برو به خسرو بگو. بفهمه کمکت میکنه. بدون معطلی خودم به اتاق کار خسرو خان رسوندم. با دیدن من حیرت زده به در چشم دوخت و گفت پس کو شوهرت؟ مریضیش برگشته ولی من برای مریضی ایشون اینجا نیومدم. پس واسه چی اومدی؟ من اومدم که ازتون خواهش کنم زینب رو برام پیدا کنید. زینب دیگه کیه؟
همون دختری که برای ما کار میکرد. دیشب از خانواده‌اش خداحافظی کرد و امروز غیب شد. خسرو یهو لای کتابی که جلو روش باز بود و بست و از جا پرید و با مشت به میز کوبید. لعنت به ذات کثیفتون. کی خسرو خان؟ هر کسی که دنباله این رسم مسخره‌ای پیشکش کردن دختر رو داره میگیره. گیج و من گفتم من نمیفهمم چی میگید. خسرو خان لطفاً برای من پیداش کنید. برای من خیلی مهمه. خیلی خوب. برگرد به اتاقه تا نفرستادم دنبالتم بیرون نیا. گفتم زیاد نباید دور شده باشن. کتشو از روی چوب رختی برداشت و به سمت در رفت. بازش کرد و گفت از زیر سنگم شده پیداش میکنم. خسرو خان رفت و من تو حیاط به جای خالی اتومبیلش خیره شدم. چیزی زیر پوست این عمارت جریان داشت که من ازش بیخبر بودم. اما باید هر جوری شده بود میفهمیدم چیه و باید هر طور که بود پرده از اون راز سر به مهر عمارت بر می داشتم. قدم اولم پیدا کردن زینب بود. خودمو به خانم بزرگ که نگران روی ایوون نشسته بود رسوندم. منو دید و نگران بلند شد. چیزی شده؟ حشمت حالش به هم خورده؟ نه، اومدم چیزی ازتون بخوام. چی؟ کلثوم و رقیه رو از عمارت من مرخص کنید. برای چی؟ پس کی کاراتونو بکنه؟ خودم خانم بزرگ. بذارید 1 ماه خودم مسئول کارای خودمون باشم و هیچ کسی جز من پا توی اون عمارت نذاره. دختر، بوی روغن سوخته و غذا میگیری؟ حشمتم بدش میاد. گفتم خانم بزرگ خواهش میکنم لطفاً به من اعتماد کنید. به پنجره اتاق خوابم نگاه کرد و گفت حشمت غذاهای گوشتی رو بیشتر از همه غذاها دوست داره. انگار خود خانم بزرگم شک کرده بود که پسرش مسموم شده، وگرنه از همچون زنی بعید بود که به سادگی وا بده. برای اینکه پشیمون نشه سری گفتم ممنونم خانم بزرگ. آشلی؟ بله. 1 ماه وقت داری ثابت کنی زن درستی برای حشمت هستی. روزی که بفهمم خیرش رو میخوای سنمو میفرستم بره خونه پدرش. گفتم اما من اینجا نیومدم که زندگی کسی رو خراب کنم. بعد از تموم شدن جمله‌ام خداحافظی کردم و رفتم و تو اولین فرصت خودم رو به مطبخ کوچیک عمارت خودم رسوندم. از بین تمام ساختمونا عمارت خسروخان و عمارت کوچیک من مطبخ جداگونه داشت، اما بقیه ساختمونا تو مطبخ بزرگ مشترک بودن. مواد اولیه رو برداشتم و آش قلم بار گذاشتم. تا وقتی هم که آماده نشد از کنار دیگ جم نخوردم. بعد از تموم شدن کارم دویدم رفتم سمت اتاق. حشمت خان متعجب نگاه میکرد. رفتم سمت کمد و یه دست لباس تمیز برداشتم و رفتم پایین. تو اتاق پایین عوض کردم و یه کاسه آش براش کشیدم و بعد دوباره به اتاقمون برگشتم. حشمت خان روی تخت مشغول مطالعه کتابی بود. بوی آش که به مشامش رسید گفت این چیه؟ آش آقا، خودم پختم. دست پخته چطوره؟ میگن بد نیست. قاشق اولو برد بالا ولی چیزی پشیمونش کرد و گفت برا خودتم بیار با هم بخوریم. چشم آقا. چند دقیقه بعد هر دو نشستیم و با هم آش خوردیم. آشلی؟ بله. دست پختت خیلی شبیه به یه نفره. بی خیال گفتم شبیه به کی؟ زیر لب و آروم اسمی رو آورد که با شنیدنش 4 ستون بدنم لرزید و ناخودآگاه قاشق از دستم افتاد. پری. گفتید پری؟ آره. نکنه میشناختیش؟ خودمو زدم به اون رو. نه آقا. به صورتم خیره شد. به چشمام که همه میگفتن شبیه به مادرمه. به پوستم. به لبام. و همون لحظه قاشق از دست حشمتم افتاد توی کاسه. آشلی؟ با صدای گرفته‌ای گفتم بله. تو پری رو نمیشناختی؟ نه اصلا. و نمیدونم چند دقیقه گذشت که هر دو بی هیچ صحبتی به هم خیره مونده بودیم که سکوت بینمون و حشمت خان شکست. شاید فقط شبیهش باشی. بر حسب اتفاق. شبیه کی آقا؟ کسی که سالها پیش میشناختم. مسررانه پرسیدم میشناختید؟ فقط میشناختید؟ حشمت خان. بله. 1 ماه آینده قرار من براتون آشپزی کنم. هیچ غذایی از دست کسی نمیخورید. باشه. پس تو هم فکر میکنی چیز خورم کردن. 1 ماه بگذره همه چیز مشخص میشه. خیلی خوب. اینا رو جمع کن بیا کنارم بخواب. بله. گوشا دیرات دارن؟ نه آقا. خیلی خوب. پس برو زود برگرد. باشه. خواستم بیرون برم که دوباره صدام کرد. زینبو چی کار کردی؟ به خسروخان گفتم. خیلی خوب. تا وقتی خوب نشدم زیاد تنهام نذار. گفتم اما دختراتون گفتن میخوام بیان اینجا. تنها ازشون پذیرایی نکن.
بگو یه نفر بیاد کمکت. باشه. ظرفا رو شستم و خواستم برم بالا که دیدم محسنم و روبابا و بچه‌هاش دارن وارد سالن عمارت میشن. کلثومو صدا زدم تا براشون شربت و شیرینی ببره و خودم زودی لباسامو عوض کردم تا آرسته نشون بدم و نفهمن. هنوز نشسته بودم که صدای اعتراض ایراندخت بالا رفت. پدرمو چیکار کردی؟ با منید؟ بله. با تو هم که الان 1 ماهه ور دل پدر منی و معلوم نیست چیکار کردی که دوباره مریضیش برگشته. گفتم ایراندخت خانم، من کاری نکردم. شما هم بهتره با لحن بهتری با من صحبت کنید. چرا؟ تو یه دختر هیچی ندار بودی که اومدی خودتو آویزون ما کردی. اگه من اینجا بودم امکان نداشت بذارم همچین ماری بیا تو خونه زندگیمون. دستمو مشت کردم و با حرص اسمشو صدا زدم. ایراندخت خانم، ما هم با پدر شما کاری نکردم. ایشون خودشون صبح بیدار شدن، متوجه مریضیشون شدن. پوراندخت که کوچیک‌تر و عصبی‌تر بود از جا بلند شد برای من و اومد جلوتر. کم نیاوردم و سینه به سینه‌اش ایستادم و گفتم برای عیادت اومدید یا دعوا؟ برو گم شو بیرون از این عمارت دختری بی همه چیز. تو چی کاره مایی؟ حشمت خان نوچی کرد و پوران برگشت به سمت پدرش. پوران، برگشت سر جات بشین. اما پدر، اینو از این عمارت بندازیدش بیرون. نگاهم به محسنم خورد که چطور با عشق داشت به بچه‌هاش نگاه می‌کرد و فهمیدم که بازم قصد خورد کردنمو داره. اما این بار دیگه بهش اجازه ندادم و گفتم پوراندخت خانم، من میرم تا شما راحت‌تر از پدرتون عیادت کنید. ولی این که منو مقصر مریضی ایشون بدونید اصلا درست نیست. اینو گفتم و از اتاق بیرون رفتم. شاید نباید میدونو خالی میکردم، ولی بهتر دیدم برم دنبال بار گذاشتن شامم و دهن به دهن بچه‌های نفهمی مثل ایراندخت و پوراندخت نذارم. چند لحظه بعد صدای بگو بخنده همشون از پنجره اتاقم به گوش میرسید و مشخص بود که همه خوشحالن، مخصوصا وقتی درباره مراسم عقد ایراندخت حرف میزدن. با خودم فکر کردم شاید واقعا حشمت خان و محسنم با بچه‌هاشون خانواده خوشبختی باشن و این همه حساسیت من تو اون دوران ازدواج زودگذر بیهوده باشه. شایدم اصلا نباید رو حرف خانم بزرگ حساب کنم و خودم بعد از خوب شدن حشمت خان دامم رو روی کولم بذارم و برم. اون موقع ها خبر از ماجراهای پیچیده عمارت گیل خان نداشتم و خیال می‌کردم به سادگی میتونم برای همیشه خودمو از شرشون خلاص کنم. یادم نیمه‌های شب بود که با رفتن مهمونا قدم به اتاق گذاشتم. برام لباس عوض کردن سخت بود، اما نمیدونم چرا دیگه خوشم نمیومد شلخته و بیریخت باشم. دنیای زنونه منو تو خودش بلعیده بود و من بیخبر از همه جا داشتم بر اساس غریزه برای شوهر موقتم دلبری میکردم. با دیدن من لبخند به صورتش اومد، لبخندی که اون صورت صاف و صوف جذابیت دوچندانی میداد و چشماش که دیگه اضطراب صبح تو خودش نداشت. نشستم کنارش و گفتم میخواید از فردا بگم شما رو به عمارت محسنم انتقال بدن؟ نه؟ برای چی؟ با دیدن خانوادتون شاد شدید. حتما اگه به عمارتتون برگردید حالتون زودتر خوب میشه. مگه نگفتی 1 ماه مراقب خورد و خوراکم هستی؟ گفتم ولی دیگه ولی نداره. گفتم چشم، شام بخوریم. بخوری. اگه واقعا بعد از 1 ماه حالتون خوب بشه چی کار میکنید؟ لقمه از غذا توی دهنش گذاشت و ادامه داد. واقعا بهت بگم؟ بله. دست تو رو میگیرم و با هم میریم به مزرعه خانوادگیمون. قاشق از دستم افتاد و با تته پته گفتم بله. وقتی تو 1 ماه بتونی پاهامو خوب کنی توی اون واویلا میکنی. گفتم دست شما درد نکنه. ما رو دست میندازید. آخه دختر جون، من چند ماه رفتم دوا درمون کردم، این پا برای من پا نشد. دست آخر دوباره برگشتم به روز اولم. اون وقت 2 تا آش و 1 کاسه سوپ میخواد خوبم کنه. چشم و ابروی اومدم و گفتم حالا میبینیم. زینب بیاد معلوم میشه. از طرف کی اومده بود؟ کی آقا؟ همون دختر نادون. محسنم خانم. این بار نوبت اون بود که سکوت کنه و عصبانی بشه. چی میخوای بگی آشلی؟ منظورت چیه؟ گفتم آقا، من به جز رقیه گور به گور شده کسی رو اینجا نمیشناسم. این دخترم اون روز اومد گفت من از طرف محسنم خانم هستم، راست و دروغش هم الله اعلم، نمیدونم. خیلی خوب، اینا رو جمع کن، چراغم خاموش کن بخوابم. چشم میگفتم و چراغو خاموش کردم و بعد از شستن ظرفا آروم تو جام خزیدم. لیوان شیرم کو؟ الان میرم میارم. ببخشید یادم رفت. رفتم برم شیر بریزم که یهو یاد پاکت مشرزا افتادم. تو تاریکی هوا آروم از پشت آینه توی تاقچه برش داشتم و
زیر لباسم قایمش کردم. تو مطبخ بازش کردم و یکمشو توی شیرش ریختم. وقتی که خورد دراز کشید و گفت میتونی پاهامو مشت و مال بدی؟ بله آقا. پتو رو کنار زدم و شروع کردم به چنگ زدن پاهاش. از پایین تا بالا چنگ میزدم و حشمتم چشماشو بسته بود. یهو پرسیدم آقا دستای منو متوجه میشید؟ خیلی کم. فقط گزگز میکنه. از کجا؟ دستمو بالا بردم روی زانوش که گفت بالاتره. بردم روی رونه پاش که گفت از اینم بالاتره. چشمم ناخودآگاه افتاد بالاتر که یهو چشماشو باز کرد و به دستم نگاه کرد. کجا رو نگاه میکنی؟ هیچی آقا. گفتید همینجا بود؟ نه خیر. دست یخ کردم و به زور برد بالاتر و روی کمرش گذاشت و گفت از اینجا گزگز میکنه تا نوک انگشتم. گفتم فردا یکم با هم راه بریم. تو که نمیتونی. اگه من بخوام به تو تکیه کنم میافتی دست و پات میشکنه. میری پایین دنبال میثاق. از همه مردای امارت هیکلی تر و گنده تره. اون میاد منو راه میبره. گفتم چشم. اما یه چیزی بگم آقا. بگو. من به خوب شدن شما امیدوارم. شما هم لطفاً روحیتون رو از دست ندید. یه نفر رو فرستادم پی دکتر خودم ببینه کی میاد رشت. حرف حشمت خان تموم نشده صدای اتومبیل خسرو خان اومد و من پریدم پشت پنجره. خودش تنها بود و هیچ کس باهاش نبود. از پشت پنجره زیر لب گفتم زینبو نیاورده که. حشمت خان لبخندی زد. بیا دراز بکش تا خودش نیومده دنبالش نرو. برگشتم و دست از پا درازتر گوشه ی تخت دراز کشیدم. کارم داشتید بیدارم کنید. خیلی خوب. فعلا بخواب. خوابیدم. ولی میدونستم که حشمت خان تا خود صبح بیدار بوده. از وول خوردناش و تکونایی که به زور میخواست به پاهاش بده میتونستم خوب اینو بفهمم. صبح زودم که برای صبحونه بلند شدم دیدم قبل از من بیدار شده. روزا روتین زندگی من این شده بود که غذای حشمت خانو بدم. کمی با میثاق تو اتاق راه ببریمش و وقتی خانواده‌اش میان عیادت ازش من از امارت بیرون برم. هنوز خسرو خان دنبالم نفرستاده بود و خبری از زینب نداشتم. میترسیدم به سرنوشت دیگران دچار بشه و دیگه خانواده‌اش هیچ اثری ازش نبینن. اون روزا گاهی تو باغچه و گاهی توی اتاق سرم به کار خودم گرم بود. تا اینکه یه روز گرم یه نفر اومد دنبالم. خانم با من باید بیاید جایی. کجا بیام؟ حشمت خان از من خواستن شما رو جایی ببرم. دلهره داشتم و نگاهم به اتاق بود که ببینم حشمت خان هست یا نه. مرد یه قدم جلوتر اومد و گفت خانم کسی نباید بفهمه. وانمود کنید برای خرید به رشت میرید. نمیدونم چی شد که قلبم گفت اعتماد کن. سوار اتومبیل حشمت شدم و با هم از میونه روستا حرکت کردیم. خودم و گوشه اتومبیل مخفی کرده بودم تا هم محلی‌ها و آشناهای قدیمی منو نبینن. بالاخره از میونه اون همه خونه آخرین خونه‌ای که تو گوشه ترین نقطه روستا بود ایستاد و گفت برید داخل یه نفر منتظر شماست. کی؟ برید داخل خودتون میفهمید. آروم برید و برگردید من همینجا منتظرم. با تردید در رو باز کردم و با پاهای لرزون از در چوبی خونه وارد شدم. زنی روی ایوون نشسته بود که سرش پایین بود. پاهام میلرزید و وحشت کل وجودم رو گرفته بود و گفتم آهای کی هستی؟ سرشو بالا آورد و من با دیدن زینب یه قدم عقب‌تر رفتم و گفتم تویی زینب؟ چرا این شکلی؟ وسط این خرابه چی کار میکنی؟ خانم جان آقا منو نجات داده. اینو گفت و زد زیر گریه. رفتم جلوتر بغلش کردم و سرشو به خودم چسبوندم. خدا رو شکر. نمیدونی از فکر تو خواب و خوراک نداشتم. کجا بودی دختر؟ محسنم خانم منو فرستاد برم. چون که و گریه نذاش ادامه بده. گفتم هر شب تو شیر حشمت خان چیزی میریختی مگه نه؟ خانم تو رو خدا اون پاکتی که بهت داده ببر یه جایی و بگورش کن. محسنم میخواد شما رو گیر بندازه. آخرم همه چیز بیفته گردن شما. بعدم با رسوایی بیرونتون کنن. اون کینه یه شطوری از خانم بزرگ به دل گرفته. میخواد نابودشون کنه. اولیش مریض کردن آقا بود. دومیش هم بی‌آبرو کردن شما. در حالی که سرم از شنیدن حرفاش سود میکشید گفتم کجا میرفتی؟ پیش مردی که میگفت قرار ما رو عذاب رد کنه. خانم جان کلی دختر اونجا بودن. قرار بود با کشتی ما رو قاچاقی ببرن اونور رو بفروشن. گریه میکرد و تنش عین بید میلرزید. دستشو گرفتم و گفتم بلند شو بریم. و خواستم بلندش کنم که صدای حشمت خان میخکوبم کرد. سر و مرو گنده روبروی من ایستاده بود بدون اینکه اثری از علیل بودن یا مریضی داشته باشه و هم من هم زینب دهنمون باز مونده بود. گفتم شما خوب شدین؟
زینب بیچاره هم لب باز کرد و گفت آقا شفا گرفتن. خدای شکرت. حشمت خانم کمی جلوتر اومد. دهنتو ببند ضعیفه.